سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. هفته گذشته شب یلدا بود. شبی که دیگه برای ما طولانی ترین شب سال نیست. طولانی ترین شب سال شبی بود که مادر کیان تا صبح از همسایه‌ها یخ گرفت. طولانی ترین شب سال شبی بود که جوانای وطن تا صبح اعدام بیدار بودن. شبیه که مادران و پدران تا صبح گریه کردن. دیگه هیچی مثل قبل نمیشه، حتی شب یلدا. ولی صبح میشه این شب سیاه طولانی و ما تا اون صبح سپید دلسرد و افسرده نمیشیم و حتی تو غم‌ها هم به وصیت مجید رضا رهنورد شاد میمونیم. هفته قبل رو میشه یه جورایی هفته رکوردها هم نامگذاری کرد. دلار رکورد زد و مرز 40,000 تومان رو دید. سکه رکورد زد و نزدیک به 20 میلیون شد. پراید رکورد زد و رسید به زانتیا. مسی و امباپه تو جام جهانی رکورد زدن و از این طرف هم پرپکانیان در بافتن جفنگیات و زدن حرف مفت و البته گندگوزی رکوردهای جدیدی رو به اسم خودشون ثبت کردن. ایران اسلامی آمادگی دارد برای کاهش آلودگی‌ها و حفاظت از محیط زیست تجارب و دانش زیست فناوری خود را در اختیار دیگر کشورها به ویژه همسایگان عزیز خود قرار دهد. حالا اجازه بده اول از تجربیاتتون در کنترل تورم، حفاظت از محیط زیست، مبارزه با فساد، مقابله با کرونا، خودروسازی و تولید واکسن استفاده کنم. بعد بیان سراغ آلودگی ببینن تو این حوزه هم چجوری ریدین. با ادامه آلودگی هوا همه مقاطع تحصیلی در تهران و البرز فردا غیر حضوری شد. ببین، کنترل آلودگی مثل کنترل معده است. اینکه بذاری آلودگی به حدی برسه که مجبور بشی مهد کودک و دبستان و دبیرستان و دانشگاه رو تعطیل کنی، مثل این میمونه که تر بزنی توی خودت بعد بیافتی دنبال عوض کردن تنبون. به این میگن کنترل بعد از آلودگی، نه کنترل آلودگی. ببینید اتفاقی که توی جام جهانی قطر افتاد مهمترینش تثبیت قدرت جمهوری اسلامی ایران بود به نظر من. از چه جهت؟ از جهت خریت و حماقت. چون میزبانیشو که قطر کرد، آقای گلش که از فرانسه بود، قهرمانیش که به آرژانتین رسید، پدیده مسابقات هم که مراکش بود و اونی که قدرتش تثبیت شده شما بودین که شیشه از انگلیس خوردین. همین جنسا رو میزنین که خودتون قدرت اول منطقه حساب میکنید دیگه. من به هیچ وجه معتقد نیستم ببینید که ما یک صف اغتشاشگر و یه صف اعتراض کننده و یه صف مثلا فریب خورده و این دسته‌بندی‌ها بود. ای بابا، اون خراب شده اسمش صدا و سیماست یا شیر کشخونه که این دیوونه تریاکی رو به جای کمپ ترک احتیاط برمی‌دارید میایید تو برنامه زنده تلویزیونی. هیچ انقلابی به اندازه انقلاب اسلامی در حل و فصل مسائل کارایی نداشته. بفرم. طرف یه جوری تو فضاست که فکر میکنه سال 57 تو سوئیس انقلاب کردن، نه ایران. طرحی که مثلا چندین سال مونده ظرف چند ماه پیاده میشه، مثلا آبرسانی. همین که بعد 40 سال آزگار در عصر فناوری و تکنولوژی که بقیه دارن با ماهواره اینترنت پرسرعت میرسونن به دور افتاده ترین مناطقشون، شما هنوز مشکل آبرسانی دارید، یعنی خاک عالم تو سرتونه. که بعضی از نقاط استان با مشکل کمبود آب مواجهند. ما در ارتباط با مسئله آب برای استان خراسان جنوبی برنامه داریم. یکی دیگه از نقاطی که مشکل آب داره مربوط میشه به تهران.
خیابون پاستور ساختمان ریاست جمهوری. اونجا قشنگ یه 42 سالی هست که آب کاملا قطعه. بخشی از مردم که میان تو خیابون بخش زیادیشون تو خونن و طرفدارن. سطح طرفداریشون فرق میکنه. یعنی هر کی از ترس زندون و تجاوز و کشته شدن نیومده تو خیابون طرفدار شماست؟ خب اینجوری که تیم فوتبال ذرتکاران شلغم آباد هم میتونه بگه من بارسلونا بیشتر طرفدار دارم. حالا درسته 3 نفر میان ورزشگاه بازیامو میبینن، ولی 80 میلیون هم تو خونه بازی‌ها رو دنبال میکنن. کنتور که نمیندازه. داعش اومدن چیکار کنه؟ داعش نیامد کسی رو جذب کنه. داعش اومد زمین سوخته بذاره و بکشه و با قلع و قم کردن بیاد جلو. ولی داعش اومد جلو، دید که شما هستید و دارید کار اونا رو به بهترین شکل ممکن انجام میدید. گفت خب چه نیازی به ما هست دیگه، جمع کرد رفت پی کارش. یکی از نظریه‌ای که بعداً مطرح شد این بودش که انقلاب ایران رو دزدیدند علما. بابا شما که خودتون دیگه در زمینه دزدی استادین. یه دزد هر چقدر بدبخت و آفتاب دزد باشه سراغ دزدیدن همچین توفیقی نمیاد. پس خیالتون راحت باشه که این نظریه دزدیدن انقلاب کرسی شعری بیش نیست. این سیستم، این نظام روی بوتون، یه بوتون آرمه شکست ناپذیر، خرد نشدنی و به اندازه بمب اتم قدرت دار سواره. یعنی تمام صحبت‌های پای منقل واسه یک گندگوزی تلویزیونی اصول مهندسی عمران و فیزیک هسته‌ای رو همزمان زیر سوال برد. من نمیدونم این چه سیستم قدرتمندی که با چند تا تارمو، 2 تا شعار و یه پرس سبزی پلو با مایه اقتدارش به خطر میفته. این فلوریدا 10 سال پیش طوفان توش اومده، هنوز مصیبت‌های سر جای خودش باقیه. هر جای دیگه تو آمریکا شما تو جنگل‌ها که سوخته، تو جاهای دیگه‌ای که مکرر در مکرر اومده، هنوز برق ندارن، هنوز هیچی ندارن. ساختمون سازی که هیچی. حالا چرا رفتی سراغ فلوریدا؟ مسئولین عزیز همه بیخ گوش خودت ریدا. من جای مردم کشورهای غربی بودم شما رو به عنوان رئیس جمهور و شهردار و نماینده انتخاب میکردم، چون اونقدر که شما دلواپس و نگران مشکلات آمریکا و انگلیسید، ننه نگران بچهش نیست. مسئولین هم میگن خسارت‌ها همش به زودی جبران میشه، اما اگه شما میخواید بدونید عمق فاجعه کجاست این ویدیو رو ببینید. اینطور که میگن از زمان زلزله بم 14 سال پیش تا الان تو کانکساسید واقعیته؟ خب دیگه حالا خودتون با چشم خودتون میبینید که واقعیته. یعنی تنها شانسی که ملت آوردن اینه که اینا در عصر یخبندان به قدرت نرسیدن، وگرنه الان هنوز نصف مردم ایران داشتن با لباس اسکیمو توی خونه یخی زندگی میکردن و با سورتمه این ور اون ور میرفتن. مردم این تحریم ها رو خنثی کنند، 1، تحریم ها رو دور بزنند، 2، و در مقابل این تحریم و تهدید برای خود فرصت ایجاد کنند. چشم دیگه چی؟ صبح به صبح پاشن برن نون سنگک داغ بگیرن بیارن دم در خونت؟ خودشون تحریم خنثی کنن، خودشون دور بزنن، خودشون قیمت دلار رو بیارن پایین، خودشون دارو وارد کنن، خودشون به خودشون یارانه بدن، خودشون سالی 1 میلیون مسکن بسازن. خب اگه قرار بود همه این کارا رو مردم خودشون بکنن، پس تو چه غلطی میکنی پشت میز ریاست؟ من چون اینو پیگیری کردم، اینکه مجلس بیمارستان خاص خودش داره. نداره واقعا. کسی اگر بیمارستانی سراغ داره که مال مجلس چین نیست. راست میگه. خب نماینده های مجلسی که دنبال اعدام کردن معترضا و قطع کردن اینترنت و حامله کردن زوری مردمان به بیمارستان خاص نیاز ندارن. برای اونا باید به دنبال تیمارستان خاص باشیم که ببندیمشون به تخت. الان این 4 میلیون تصویب شده است، ابلاغ شده است، برنامه خود دولت هم بوده. ولی این قانون به نظر من از بعد کارشناسی و اینکه آیا امکان اجرا داره، ما معتقدیم که حتما امکان اجرا داره. ولی حالا ما یه زری زدیم قبل انتخابات واسه رأی جمع کردن، بی خیال شید شما هم دیگه. واقعا هم اینا اگه پولی داشتن که 4 میلیون مسکن بسازن که تو ایران نمی ساختن، تو سوریه و یمن و لبنان می ساختن که بهشون بیشترم بها میدن. بیشترین بها رو نظام اسلامی به زن داده. بها دادن فقط اونجاش که دیه زن معادل 1/3 مرده. واقعا بیشترین بها رو شما به زن دادید، ولی نه در مواردی مثل ورزشگاه رفتن و خوانندگی و نوازندگی و موتورسواری و پوشش و شناسنامه بچه و خروج از کشور و این مسائل پیش پا افتاده. تو مسائل مهم مثل فرزندآوری، زن، زندگی، آزادی واقعی اینجاست.
آزادی واقعی در نظام اسلامی است. راست میگه دیگه. شما هیچ کجای دنیا آزاد نیستی که وسط خیابون آدم بکشی، تو روز روشن اختلاس کنی، بدون مزاحمت اسید بپاشی، بقیه رو کتک بزنی. ولی اینجا آزاده. فقط کافیه که مزدور باشی. اونی که آمریکا تحریکتون میکنه بنویسید، اون بردگی است، آزادی نیست. آمریکا زن برده میخواد. یعنی آمریکا میخواد زنا رو حبس کنه گوشه خونه، اجازهشون رو بده دست یکی دیگه، فقط بشوره، بسابه، بپزه، بزایه، بچه بزرگ کنه؟ چون بردگی یعنی این دقیقاً یه چیزی تو مایه رابطه شما و چین. حجت الاسلام و المسلمین خاتمی همچنین به موضع‌گیری اخیر رئیس جمهور چین در سفر به منطقه اشاره و تصریح کرد مطالبه جدی ایران جبران موضع یاد شده. چه جوری جبران کنه؟ از خلیج فارس کمتر ماهی بگیره؟ جنسای بنجلش رو کمتر بکنه تو پاچتون؟ نفتتون رو بزخری نکنه؟ چی؟ اینا نهایت جبرانشون اینه که قول بدن هر وقت بیماری واگیردار جدید داشتن ویروسش رو با اولین پرواز ماهان بفرستن قم. هم فکر بودن چقدر اهمیت داره و دقیقاً هم فکر بودن یعنی چی؟ اگر واقعی تر به موضوع فکر و هم فکر بودن نگاه کنیم، هم فکر بودن یعنی که ذهنیت ما نسبت به موضوعات و اشیاء شبیه هم باشه. سوال آخه هم فکر بودن یعنی در مملکت آخوندی توی صدا و سیمای آخوندیش که 2400 داره آخوند نشون میده، یه آخوند بیاد مجری برنامه بشه، یه آخوند بشه مهمان، بعد اینا از همدیگه در مورد هم فکر بودن سوال بپرسن. والا اینجوری که من میبینم احتمالاً به زودی علاوه بر مجری و مهمان، فیلم بردار و صدا بردار و گیریمور و منشی صحنه هم از دم حجت الاسلام آج آقا میشن. یه جوری که ملت قدر به سمت خدا رو بدونن، بگن حداقل اون مجریش کت و شلواری بود. یه جوانی آمده بود پیش من، این دستاشو رو سر گذاشته بود ناراحتی. گفتم چیه؟ گفت برای شب یلدا یه پولی تهیه کرده بودم مثلا یه طلایی بخرم. الان اون پول من با اون طلا تقریبا 2/3 مانده، یعنی 1/3 از بین رفته. تو این گرانی سخته. اینقدر قشنگ و عاطفی و ریلکس و شمرده در مورد تورم و گرونی و از دست رفتن سرمایه مردم و بدبختیشون حرف میزنن که اصلا آدم دوست داره هر روز قیمتا بره بالاتر. این گرانی هم انشاءالله مهار بشه. انشاءالله. فشار میاد به مردم. انشاءالله. یعنی با این ایشالله عمیقی که نجمی از ته دل گفت فردا دلار حداقل 7-8 هزار تومانی میریزه. خدایی یه حمد و سوره هم پشتش میخوند الان پراید شده بود 3 میلیون. اما متاسفانه کشورهای غربی با علم اقتصاد ایشاللهی ماشاللهی آشنا نیستن، واسه همین روز به روز داره وضعشون بدتر میشه. رئیس بانک مرکزی انگلیس درباره تورم بالا در این کشور هشدار داد. انگلیس ورشکسته است. واقعا دنیای عجیبی شده. کشور تولید کننده رویز و جگوار و لندروور رو ورشکسته اعلام میکنن، اما کشور روغن بنفشه و کرونا یاب مستعان و پراید 111 قطار پیشرفتش همینجوری این جد داره میره جلو. بهبود وضع معیشت مردم با رویکرد حفظ و تقویت قدرت خرید جامعه از اولویت‌های بودجه 1402. خب حالا قدرت خرید اگه نشد بجاش، ولی قدرت عدم خرید مردم واقعا زیاد شده. یعنی اگه تا چند وقت پیش پولشون به خرید بنز و BMW نمیرسید، الان در عرض 2 هفته یه جوری شده که پولشون به خرید پراید و پژو هم نرسه. افزایش بیش از 70 میلیونی قیمت برخی خودروها در کمتر از 2 هفته اخیر این سوال رو ایجاد میکنه که بازار خودرو چرا انقدر متلاطمه؟ به هر حال آنگوس خان چون قول داده بود معیشت مردم رو به تحریم گره نزنه، به دل و روده خودش گره زده. وزارت امور خارجه ایران همچنین 4 نهاد و 13 فرد انگلیسی را به فهرست تحریم‌های خود اضافه کرد. خب نتیجهش چیه؟ الان مثلا اگر امسال آنگولا جام جهانی رو تحریم میکرد اتفاقی میافتاد؟ یا مسئول دهنمکی و ابراهیم حاتمیکیا مراسم اسکار رو تحریم کنن چیزی میشه؟ داخل شمایی که به تحریم‌های آمریکا میگید کاغذ پاره، تحریم‌های خودتون که دستمال پاره هم نیست. ممنوعیت صدور روادید و ممکن نبودن ورود اشخاص به ایران و همچنین توقیف اموال و دارایی‌های آنها در قلمرو تحت صلاحیت ایران اسلامی است. دیگه اون جهنمی که شما درست کردید وقتی ممنوع خروجی ازش حکم جریمه و تنبیه داره،
ممنوع ورودی بهش قاعدتاً میشه تشویق و تشکر و قدردانی، نه تحریم. اجن جان. دومین نکته حمله های جن ها هست، حمله های جنی و انسی. شما یه زمانی میدید خیلی آدمای خوبی بودن، آدمای موثری بودن، آدمای پاکی بودن، یه دفعه میبینید که الان چپه میکنن، میشینن حرفای مزخرف در مورد نظام و انقلاب و رهبری. دیگه این نشون میده که شما علاوه بر این دنیای مادی که انسان‌ها توش زندگی میکنن، به ماورای طبیعه هم چنان گندی زدید که دیگه اجنه هم ازدن برانداز شدن. شبونه توی حمومای قدیمی مرگ بر دیکتاتور میگن. به عوض شدن کلیت حاکمیتی مگه جمهوری اسلامی الکیه که حالا مردم میگن مرگ بر دیکتاتور، چرا بهتون برمیخوره؟ من چرا آقا سوال دیگه ما داریم میگیم مرگ بر دیکتاتور، میگه مرگ بر ضد ولایت فکرتون اینجوریه؟ من فکر کردم الان داخل مصاحبه داریم اینجوری می‌کنی. من فکرم هم اینجوریه. نه این اصلا خود رد داده. این الان مستنده. یکی با 3 تا دوربین بشینه وسط میدون آزادی بگه مرگ بر دیکتاتور. خب پس چرا فیلم و سریال‌های حمید فرخ نژاد رو کنسل کردین؟ اگه پسرش حمقدری میتونه تو مستندش بگه. مردم جرئت نمیکنن موبایلشون رو ببرن بیرون تو خیابون. تو با 3 تا دوربین رفتی اعتراضات؟ اسکول کردی ملتو؟ چون این دیگه تو ژانر تخیلی تعریف میشه، نه مستند. البته تخمی تخیلی که فقط کسی میتونه بسازتش که پدرش یکی از 3 رأس مثلث برمودای سینمای ایران، حاتمی کیا، دهنمکی، شمقدری باشه که این هست. سلام. حالش قربونت. جدیدن که بیشرف هم شدین شما. نه من نمیگم. کی گفته؟ نه اعلام کردن. شخصا یا کلا؟ نه کلا گفتن که حالا تو خیابون ولیعصر رو گفتن. حالا اول ویدیوشو ببینید که منو نزنید شما. آره خواهش میکنم. همه انرژیتون از سر تا سر دنیا جمع کردین، تهش شد چی؟ این بالای شهر تهرانه. شما تمام این خیابون ولیعصر رو برین، یک زن با شرف رو نمیبینین که غیر محجبه باشد. یک زن با شرف. نزدیک بود. ببین یه جوری نه آخه ببین میگه دیگه حالا تو خیابون ولیعصر رو گفته یه دونه با شرف رو شما نمیبینید تو خیابون ولیعصر. حالا خیابونای دیگر رو نمیدونم درجه شرفشون چه جوری بوده و چه جوری اندازه‌گیری میکنه این درجه شرف سنج. آره شرف و مقیاسش چیه؟ خیلی حساسه. آخه مقیاسش مشکل داره. میدونید مشکلش چیه؟ مثلا اینایی که خودشون یعنی این شرف رو اندازه گیری میکنن، بذار بگم مثلا چه جوری میشه. یه ویدیویی همین چند روز پیش اتفاقا منتشر کردن که گوشه خیابون خب یه دونه از این دوش پرتاب مثلا مثل خمپاره میندازن باهاش و دوشگاه و اینا تو این یه دونه پیدا کردن مال معترضین بوده گوشه خیابون. مال معترض. ویدیوشو ببینید. دشمن وقتی که فرصت پیدا بکنه سلاح دوش پرتاب هم وارد پایتخت هم میکنه، مردم ببینن. دیدی؟ بی شرفا. ببین اینجوری بی یعنی کم مونده دیگه تانک و گوشه خیابون پارک کنن بگن این مال معترضا بوده، پارک کردن رفتن. معترضین اگر به جز مشت و سنگ و مثلا همون سطل زباله آتیش زدن اینا رو داشتن مینداختنش گوشه خیابون. آخه اصلا اینو فکر مینداختنش گوشه خیابون میرفتن به هر وقت می‌خواستن میادن ور می‌داشتن دوباره استفاده. یعنی همینجور گوشه خیابون ریخته اینا. چه جوریه؟ چون همینجور گوشه خیابون مثلا همین چیزی رو گذاشتن رفتن. آخه می‌خواین ببندین به این بچه‌ها یه چیزی رو یه چند دقیقه به خود 4-5 دقیقه قبلش فکر بکنید شاید ایده های بهتری به ذهنتون بزنه. من نمیخوام بهتون یاد بدم و همین خریت‌ها خوبه ولی بدونید که با همین خریت‌ها اینا این اتهامات رو میبندن. میخوان بگن که اینا داشتن با اینا میجنگیدن. اینا مثلا تانک دارن، مسلسل دارن، کاتیوشا دارن، F-14 دارن، F-22. اینا بچه‌ها، اینا معترضین، این جوونا اینا رو دارن. آخه ولش با عقل جوردنه. چیز میز ببینید. بچه‌های چیز میز چی میگن؟ با شرف دارن.
چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میزا. ملت غیور ایران، به کوری چشم دشمنان پرپکانی امروز با همت دانشمندان و آموزمندان کشور از قطار پیشرفت حرکت کشور رونمایی خواهیم کرد. تکنولوژی ساخت این قطار کاملا بومی بوده و 0 تا 100 آن در داخل کشور ساخته شده است. این قطار اولین قطار در دنیاست که به جای سوخت فسیلی از سوخت چسیلی استفاده میکنه. این قطار در 2 قسمت ساخته شده، قسمت فرست کلاس مخصوص مسافران VIP و قسمت چرت کلاس مخصوص عموم مردم ایران. این قطار پرسرعت قدرتی معادل 1200 اسب بی بخار داره. داداش این قطار ما رو یه هول میدی بی زحمت؟ ایمنی به امنیت در این قطار حرف اول رو میزنه. قربان ولی خودمونیم، عجب سرعتی گرفته قطار. بله واقعا انتظارشو نداشتیم. فوق‌العاده است قربان، تا چند دقیقه پیش اصلا راه نمیرفت. نمیدونم چطور شد یهو انقدر سرعت گرفت. برای منم عجیبه، سرعت انقدر زیاده که انگار اصلا رو هواییم. ایستگاه رو که رد نکردیم. کدوم ایستگاه؟ ایستگاه اقتدار و عزت دیگه. وطنم چیز میز چیز میزا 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 چیز میزا. بعضی وقتا تو این سوژه‌ها ویدیوهایی میاد که واقعا چشمگیره، فوق‌العاده است و میگیم خودشه. اینو من باید پیدا کنم. آره و این هفته هم یکی از همین استعدادها، یکی از همین موزیسین‌های پرکار مهمون آنلاین ماست. مجید شاه سواری. چطوری عزیز؟ مجید جان سلام. سلام سینا جان، شادی جان. اول اصلا خیلی ممنونم بابت دعوتتون. باعث افتخاره که امروز اینجا هستم در جمعتون و یه سلامی هم میکنم به بیننده های عزیزتون. ممنون مجید جان. خیلی خیلی کلیپت ما رو تحت تاثیر قرار داد و وایرال شده بود و خیلی ما اسمتو نمیدونستیم. بالاخره گیرت آوردیم. یه ذره از خودت بیشتر بگو و اینکه چجوری الهام گرفتی این آهنگ رو بسازی و شعرش رو. والا اولا ممنونم ازتون که منو پیدا کردید. عرضم به خدمتتون که واقعیت اینه که در رابطه با اولا یه خیلی خلاصه بخوام راجع به خودم بگم، من به صورت تخصصی آهنگسازی سبک موزیک الکترونیک رو کار میکنم. اسم کار محمده و همینجوری که از اسمش مشخصه نوحه معروف محمد نبودی ببینی که خب خیلی ها شنیدن، مثلا تو دهه ما تو نسل ما خیلی تکرار میشد زمان که مدرسه میرفتیم یا جاهای مختلف، که در واقع در متن یکی از سردارهای زمان جنگ سروده شد بعد از آزادی خرمشهر که دیگه نبود و نتونست آزادی خرمشهر رو ببینه. مسئله که بود، من به این قضیه فکر کردم که اوکی اگه امثال این محمدها و بچه‌هایی که همه توی جبهه رفتن شهید شدن، حتی فقط شرکت کردن یا جانباز شدن، اگه این افراد امروز بودن و شرایط جامعه رو میدیدن چه فکری میکردن و چجوری میشه اصلا شرایط الان رو براشون شرح داد برای کسایی که نیستن الان. این یه قسمت قضیه بود. قسمت بعد چیزی که تو ذهنم بود، دوست داشتم کلمات و ترانه‌ای رو که در واقع برای این کار دارم میسازم یه سری کلمات مثبتی باشه که بار مثبت داشته باشه و در عین حال بتونه منظور رو بفهمونه. و تو اینجا داری میگی بچه‌ها حالشون خوبه، پیرها حالشون خوبه. تو در واقع داری فردای آزادی رو میگی، یعنی همون اتفاقی که افتاده، اون خبر خوب اومده، اون روز خوب اومده و تو داری برای اونایی که نیستن این در واقع شعر و آهنگ رو میخونی و یه انتقاد تلخی هم میکنه از اینکه اینا الان خوب نیستن. خب حالمون خوب نیست واقعا. دقیقاً دو پهلوه در واقع ترانه. من سعی کردم کلمات مثبتی توش باشه که حتی کسایی که مورد اعتراض قرار میگیرن
رغبت کنن، کارو گوش بدن و توش چیز اگریسیوی نباشه که همون اول با شنیدن حالا مثلا مثل کارهای دیگه حالا دستپخت یه سری غذاها رو هم توش میارن مثل سبزی پلو و این داستانا، کاری ندارم که همچین چیزی داخلش نباشه و رغبت کنن تا انتها گوش بدن و اون بارم داشته باشه که خدا رو شکر با توجه به فیدبک هایی که گرفتم حس میکنم که تونستم اون مسئولیتی که داشتم تو ذهنم بود و جامعه عمل بپوشانم. دمت گرم. خیلی عالی و فوق‌العاده بود. با هم بریم کارو ببینیم و لذت ببریم. دمت هم گرم، موفق باشی. به افتخار مجید. ممنونم ازتون. شادی خانم مهمون امشب فکر کنم میدونی که ورزشکارای مملکت ما فقط اونایی که داخل مملکت خودمونن تهدید نمیشن ها، هنرمند و اینا، اون تهدیدایی که میگن و نمیدونم آزادی هست و اینا فقط شامل حال ورزشکارا و هنرمندای داخل کشور نمیشه. نه صدور اینا چند وقت پیش آره همه جوره اینا چند وقت پیش قهرمان تیم ملی کشتی زنان اسکاتلند رو تهدید کرده بودن. بله. ملیکا بلالی. خیلی خوش اومدید. مرسی، ممنونم که من امشب توی این قاب قشنگتون جا دادید. قربونت برم، من این قاب اصلا با تو قشنگ شد. مرسی. قربونت برم. من چایت هم که قبلا آوردی و گذاشتی اینجا، چون ما معمولا این لیوانا خالیه. از بعد از کرونا ما دیگه اینجا چیزی به جز این که دوش چاییه و نشون میده که اون ریشه ایرانیه علیرغم مدال طلا آوردن واسه اسکاتلند همچنان هست. برای همینم هست. من احساس میکنم رنگ این چای قرمزه و قرمزیش برای شب یلداه و یلدای ما همیشه خالیه، به خاطری که ما یلدامون رو از دست میدیم توی خیابون‌های ایران و من احساس میکنم اگه ما اینجا فرصتی داریم حرف بزنیم بهتره که یاد یلدا رو بکنیم. حتما. یاد جوانه‌های ایران رو بکنیم که دارن فریاد زن، زندگی، آزادی رو سر میدن توی خیابون‌های ایران.
درسته 100%. و تو خودت هم یکی از کسایی بودی که تو این مدت خیلی در اطلاع رسانی و کنار مردم بودن کمک کردی، تلاش کردی، ولی با این حال مورد تهدید هم قرار گرفته بودی. دیدم که یه مصاحبه کرده بودی و تهدید کرده بودن. در واقع این کارهایی که من توی فضای مجازی انجام میدم کاریه که تک تک اکتیویست ها دارن انجام میدن و احساس میکنم که هر سوشال مدیای امروز تبدیل به یک شبکه شده و ما کمترین کاری که میتونیم بکنیم اینه که اطلاع رسانی بکنیم که این اطلاع رسانی باعث شده این اعتراضات تا به امروز برسه و پس از این هم خواهد رفت تا به پیروزیمون برسیم. ولی راجع به تهدیدات از زمانی که من توی منچستر به حجاب اجباری اعتراض کردم اون تهدیدات شروع شد. کی بود؟ دقیقاً 26 همین سال 2022 بود. 26 جون توی منچستر. البته من مسابقه‌ام 25 بود. بله. آره من وزن 62 کیلوگرم کشتی گرفتم و وقتی که میخواستم مدالم رو دریافت کنم یه ساینی رو بردم بالا که در واقع ساین نبود، تبلتم بود و اونجا به حجاب اجباری اعتراض کردم. گفتم که حجاب اجباری رو متوقف کنید، من حق دارم یک کشتیگیر باشم. به خاطر اینکه دلیلی که زنای ایران نمیتونن کشتیگیر باشن اینه که حجاب هست و اون محدودیته، چون در واقع حجاب تصویر اون تبعیضیه که در برابر زن توی ایرانه. ما زیر مجموعه حجاب خیلی تبعیضای دیگه در واقع میشه گفتش که اون یک چادره بر روی واقعیت، زیر اون تمام محرومیت ها هست. یعنی همین که همه مثلا میگم چیزی نیست که بابا در میندازن میرن همه واسه خودشون نمیدونم خرید و همه جا هم نه، مهم اون نیست. مهم محدودیت هایی که به دنبالش میاد. یک دیگه کمترینش همین کشتی گرفتن یک زن علاقمند به ورزش کشتی. اگر آقای داریوش ارجمند نظری ندارن راجع به زنای ورزشکار کشتیگیر و وزن بردار که حتما دارن، به جز ایشون و دار و دسته و هم فکرانشون آدمای عاقل طبعا نگاه دیگه ای دارن. در واقع خیلی تلخه، ولی من خیلی خوشحالم که ورزشکارانی که توی ایران هستن همچنان ادامه میدن. کاری که الناز رکابی برای ما انجام داد، اون فقط برای خودش این کار انجام نداد، برای منم که حتی خارج از ایران هستم انجام میده. چون کاری که الناز میکنه اینه که دیگه توی دنیا وقتی من میرم اعتراض میکنم به حجاب اجباری، دیگه همه میدونن که قضیه چیه. الناز میاد یه سرمشقی میشه برای من، برای خیلی های دیگه، خیلی زنای دیگه‌ای که تو ایران میخوان حقشون رو به دست بیارن. هرچند اعتراض توی ایران درست از زنا شروع شد، ولی خب پس از اون مردم اومدن خواسته هاشون رو گفتن و ما دیگه نمیخوایم که آقا این حکومت بر روی ما سلطه داشته باشه. چون که فقط زن نیست که توی ایران مورد تبعیض قرار گرفته، مرد هم مورد تبعیض قرار گرفته. Melika Balali ist nun erfolgreiche Wrestlerin und nutzt ihre sportliche Plattform für Protest. Der Kampf ist ihr Leben. Melika Balali beim Training im Ringerclub Edinburgh. Vor einem Jahr stand sie hier auf der Matte, geflohen aus Iran, einer der ganz großen Ringernationen, wenn man ein Mann ist. People inside of Iran in the middle of the war, because it's not a protest. People are empty-handed and they are facing bullets and batons. So it's a fight. و بعد از اون که تو اون علامت رو گرفتی بالا، تهدیدا از مثلا تقریبا 6 ماه پیش شروع شده بود. درسته؟ این تهدیدا اول از سوشال میدیا شروع شد که من تک تکشون رو به پلیس به اشتراک گذاشتم. بعد از اون خود سفارت تلاش کرد که بدونه که من کجام و با کی تمرین میکنم. درسته، سفارت ایران. و اون به اون کسایی که توی مسابقه منو حمایت کرده بودن پیام میدادن، زنگ میزدن که این دختر کیه، کجاست و همه اینا شروع شد تا تهدیداتشون. بعد از اینکه من موهای خودم رو شیپ کردم و در برنامه فردای ایران اینترنشنال حضور پیدا کردم، این تهدیدات جدی تر شدن. ولی خب میدونم که دولت اسکاتلند و حالا کسایی که میتونن حمایت‌های لازم رو کردن و امنیت لازم برای افرادی مثل تو رو فراهم کردن. ولی خب خیلی هستن که تحت تاثیر این شرایط مورد تهدید هستن همچنان و ماشاءالله این به قول شادی صادراتی که انجام شده تموم شدنی نیست فعلا به قول تو.
آره من پیش از اینم گفتم ما ایرانی ها در واقع کشتیگیر زاده شدیم و اصلا کلا این کشتی تو خونمونه و اینکه زنای ایران از تبعیضه که نمیتونن کشتی بگیرن. ولی اگه شما به ویدیوهایی که از ایران از اعتراضات میاد نگاه کنین، زنا همشون کشتیگیرن هستن. اینا همشون درسته که تشک کشتی رو در اختیارشون نمیذارن که پهلوانی کنن، ولی توی خیابون میبینیم که چقدر شجاعت دارن قهرمان و پهلوان. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم. تو خودت ممکنه قهرمان اسکاتلند باشی ولی قهرمان ما هم هستی، یعنی این زورکیه. در واقع قبل از اینکه من کلا به مسابقه قهرمانی بریتانیا برم، به دوستای خودم میگفتم من نمیدونم وقتی چون توی ایران زنان نمیتونن کشتی کار کنن و ورزش کشتی کلاسیک بانوان که در واقع شکلی از کشتی بود، کشتی آزاد بود، ولی در واقع تفاوتش این بود که زنان با حجاب میرفتن و اجازه نداشتن که به مسابقات بین المللی راه پیدا کنن، به خاطر اینکه فدراسیون جهانی کشتی درس کد ایران رو نپذیرفت و به خاطر اینکه این ورزش انقدر ورزش سختیه تو نمیتونی با حجاب این ورزش رو انجام بدی. و وقتی که من میخواستم برم به این مسابقه از دوستای خودم میپرسیدم شما چی فکر میکنید؟ اگه من رفتم با دو بنده اونجا مردم ایران خوششون میاد یا اصلا منو حمایت میکنن؟ آیا یک نگاه مثلا تبعیض آمیز دیگه ای ندارن؟ یک ورژن دیگهش تازه اینجا در بریتانیا؟ چون من شنیده بودم که خیلی از کشتیگیرای ایران شرکت میکنن داخل این مسابقه و من رفتم داخل اون مسابقه و نه تنها که حمایتم کردن، چقدر تشویقم کردن. حتی من کوچ نداشتم توی این مسابقه، وایسادن کوچم کردن، نمیدونم حمایتم کردن. کشتیگیرای ایران؟ بله، کسایی که برای تیم لندن کلاب اومده بودن خیلی منو حمایت کردن و من ازشون خیلی سپاسگزارم. و بعد از اون مردم چه در فضای مجازی چه در پیام‌های صوتی که توی برنامه‌های دیگه بودم دریافت کردم خیلی نگاه حمایتی داشتن و من احساس می‌کنم دید جوانان و حتی نسل‌های ایران خیلی فرق کرده با گذشته. و من احساس میکنم شما الان جوانایی توی خیابون رو نگاه بکنید مثل داستان شنل قرمزی و گرگ جنگل میمونه. این شنل قرمزی با خرافات ذهنشو پر کرده بودن که گرگی در جنگل هست و تو باید همش بترسی، ولی این شنل قرمزی انتخاب کرد که بره توی جنگل و زیبایی جنگل رو ببینه. من 18 سال سرکوب شدم. من 18 سال زیر تبعیض بزرگ شدم. پدر و مادر من رو در فشار قرار میدادن که چادر سر کنم. چادر سر نمی کردم تحت فشار قرارم میدادن که حتما حجاب سر بکنم. خود اون گشت ارشاد بارها جلوی من رو گرفته و به من گفتن که شما حجابت مناسب نیست. این حرکت برای تحقیر یک زنه. بله. و توی یک جامعه وقتی زن هی تحت تحقیر واقع میشه، اعتماد به نفسش هی میاد پایین‌تر. وقتی نمیتونه کشتی بگیره، اعتماد به نفسش باز میاد پایین‌تر. و زنی که اعتماد به نفس نداره مادری میشه که اعتماد به نفس نداره و فرزندانی رو تربیت میکنه که شجاعت ندارن. و اینا پشت سر همه و من احساس میکنم سیستمی رو جمهوری اسلامی طراحی کرده که فقط نسل امروز میتونه این سیستم رو خونسا بکنه. نسل خودت. این افتخاریه برای من. برای ما هم همینطور که یک نسل با شعور و فهمیده، نسل قهرمان مهمون امشب برنامه ماست. مرسی. حالا یه سوال دیگرم من از یه خورده اصلا تو کی علاقه‌مند شدی به کشتی؟ چه جوری علاقه‌مند شدی؟ از کجا شروع کردی؟ چه جوری اصلا اینو بگو. خب ما خاندان بلالی کلا همشون توی زورخونه تمرین میکنن، یعنی ما به اسم فامیلیمون زورخونه داریم و ما قهرمان کشتی آزاد توی خانوادهمون داریم و اکثرا همه کشتی میگرفتن، ولی این درهای زورخونه‌ای که میگم به روی زنها بسته است.
ولی خب زمانی که وارد مهاجرت کردیم ما از شهر کرد به کرج، ورزش کشتی کلاسیک بانوان تازه وارد کشور شده بود به همت رسول خادم که من واقعا به ایشون خیلی احترام خاصی قائلم، چون ایشون تختی زمانه خودش هستش و من شرافتمندی هم هست. درس شرافت از ایشون میگیرم و به همت ایشون این ورزش آغاز شد سال 2018 و اون موقع من افتخار این رو داشتم که زیر نظر مونا میرزایی کشتی رو یاد بگیرم، ولی خیلی بدشانس بودم که بلافاصله بعد از 3 ماه از ایران خروج کردم و زمانی که وارد اسکاتلند شدم دوباره به کشتی برگشتم. فکر میکردی اگر از ایران خارج بشی، تو برای تحصیل اومده بودی فکر میکنم درسته؟ من به عنوان پارتنر با همسرم اومدم و ایشون برای تحصیل اومده بود. ولی نه به نیت اینکه برم اونجا کشتیگیر بشم. من به نیت کشتیگیر شدن خارج نشدم. من به نیت میخوام ببینم مثلا یک ورزشکاری بودی که موفقیت خودت رو به خاطر محدودیت‌های داخل اون کشور از دست رفته یا دست نیافتنی میدیدی و تصمیم گرفتی بری جای دیگه این ورزش رو ادامه بدی، یا تصمیم گرفتی بری یه جای دیگه زندگی کنی؟ من به خاطر توی اینکه خانواده مذهبی زندگی میکردم هیچ وقت این موقعیت رو نداشتم که ورزش بکنم. یعنی 18 سال من هیچ ورزشی نکردم و کشتی اولین ورزشی بود که من انجام دادم. و قهرمان شدی در قهرمان بریتانیا شدی. و من واقعا بعد از این قهرمانی و این حمایتی که از مردم ایران دریافت کردم دوست دارم همینطور سکوهای اعتراضیم رو خیلی جلوتر ببرم. الان قهرمانی بریتانیاست، بعد از این قهرمانی اروپا و خیلی سکوهای بلندتری رو میخوام برم. چرا؟ چون من مرسی ممنونم. چون من احساس میکنم زنان ایران واقعا یک روزی به این سکوها میرسن و من از کشتیگیرایی که نمیتونن الان داخل ایران کشتی بگیرن میخوام که تلاششون رو قطع نکنن. یک روزی میرسه، ممکنه همین فردا باشه و در مسابقات جهانی رو به روی ما باز میکنن. بذارید مایه افتخار ایران باشیم، همون جوری که مردان ایران مایه افتخار این ورزش هستن توی جهان، ما هم میتونیم سکوهای جهانی رو 100% بله کسب کنیم. قربونت برم عزیزم. دمت گرم. دمت گرم. سیر که نمیشیم از صحبت کردن بود، ولی خب وقت برنامه اجازه نمیده. دوست دارم که حالا در آینده تو فرصت‌های دیگه با هم مصاحبه‌های دیگه داشته باشیم و همیشه تو اوج قهرمانی و موفقیت ببینمت. افتخار وطن باشی و مردم همینجوری که الان دوستت دارن دوست داشته باشن. خوشحال شدم. دمت گرم. ممنون و متشکرم. حالا برای بخش موزیک امشب یکی از کارهای سیامک رو قراره که بچه‌ها اجرا بکنن. ادام گلبرگ اسم آهنگ. یکی دیگه از کارهای خوب سیامک جان. شعرشو کی گفته؟ امیر. به به. ببینیم اجرا. چند روزه که توی خیابونا سیلاب خون و دشنه مرگه، پاییزه و فصل خزونم ایران پر از ادام گلبرگه. چند روزه اشکامون سرازیره، بیتابی ما رو جهان دیده. چند وقت توی این خیابونا خورشید آزادی نتابیده. دستا گره خورده مثل زنجیر، مردم کنار هم مثل کوهن. این بارم با مردم این شهر صدها بدن در عمق یک روحن. دستا گره خورده مثل زنجیر، مردم کنار هم مثل کوهن. این
زخمی مادرها، تندیس اشک و حسرت و آه. این بار اما توی قرص ما تصویر مهسا، عکس نیکا. چند روز اشکامون سرازیره، بیتابی ما رو جهان دیده. چند وقت توی این خیابونا خورشید آزادی نتابیده. دستا گره خورده مثل زنجیر، مردم کنار هم مثل کوهن. این بار اما مردم این شهر صدها بدن در عمق یک روحن. دستا گره خورده مثل زنجیر، مردم کنار هم مثل کوهن. این بار اما مردم این شهر صدها بدن در عمق یک روحن. دمتون گرم، خیلی باحال. دمتون گرم بچه. خب به پایان برنامه امشب رسیدیم. هفته دیگه ما برنامه نداریم، یه استراحتی میکنیم دیگه. انقدر فشار این هفته های تلخ زیاد بوده، ما مجبوریم که هر 7-8 هفته یه هفته رو استراحت بکنیم که جون داشته باشیم واسه ادامه. هفته دیگه برنامه نداریم. اعلام کردم نیاد بگی چرا اعلام نکردی و بیخبر و اینجور چیزا و فوشای دیگه ای علاوه بر فوشایی که قبلا می‌خوردیم اضافه بشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. توی کانال یوتیوب من تو این ایام، تو این هفته‌ای که نیستم، میتونید ویدیوهای دیگه و حالا لایو یا پشت صحنه ها و ویدیوهای متفرقه رو ببینید. این کانال یوتیوب من. در رابطه با برنامه امشب، مهمونمون، موضوع مونولوگ یا موضوعات دیگه که توی حالا برنامه امشب به ذهنتون رسیده، میتونید در رابطه با این موضوعات زیر پست مربوط به برنامه امشب، یعنی پستی که شادی جان توی پیجش میذاره و پستی که من توی پیجم میذارم، میتونید اونجا زیر نظرتون رو اعلام بکنید دیگه. ممنون. شبتون بخیر.